ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بی‌زوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرالی. شنوندگان ارجمند یاد دارند که در گفتار پیشین بر اثر بدگمانی ها گشتاسپ پسرش اسفندیار را به بند گرفت، دست و پایش را زنجیر زدند و به گنبدان دیش بردند و در 4 ستون آهنین ببستند. سپس گشتاسپ به سیستان رفت تا زند و اوستا را رها کند. پادشاه نیمروز رستم با پدرش دستان پیر او را استقبال گرفتند، از او زند و اوستا آموختند. بدین منوال مهمانی گشتاسپ 2 سال دوام کرد. اما شهریاران و پسر اسفندیار بهمن چون آگاه شدند که گشتاسپ اسفندیار را با آهن بسته است، به پیش اسفندیار آمدند. سالار چین هم چون دانست که در بلخ بجز لهراسپ و 700 مرد آتش پرست کسی نیست، با جادوی ستوه نام فرمود که سوی ایران خرامد و از ایرانیان یکسر آگاه شود. در اینجا گفتار دقیقی به پایان می رسد. فردوسی جا جا سخنهای ناپایدار و بیتهای ناتندرست دقیقی را نکوهش می کند، به ستایش شاه محمود می پردازد و از سخن خود چنین افتخار می سازد. ز فردوسی اکنون سخن یادگیر، سخنهای پاکیزه و دلپذیر. و داستان را ادامه می دهد. دوام داستان فردوسی چنین است که ارجاسپ کهرم پسر خود را می فرماید که به بلخ برود و هر کی را آتش پرست ببیند سرهایشان را ببرد، خانه هایشان را بسوزد، چندان که از ایوان گشتاسپ زبانه دود به چرخ کبود بپیچد. و هم اگر اسفندیار را در بند ببیند سرش را از تن جدا سازد. کهرم به ایران لشکر می کشد. لهراسپ چون از آمدن کهرم آگاه شد خفتان جنگی پوشید، با آن پیری چون پیل مست از جای پرستش به آوردگاه شتافت و اما از تیر ترکان کشته شد و به بلخ سپاه ترکان در آمد و هم از زند و اوستا را سوختند، از خون آتش پرستان آتش زردشت را کشتند. گشتاسپ را زنی بود هوشمند، او را از آمدن سپاه توران به ایران و مکان غارت و کشتن شدن بلخ و از کشته شدن لهراسپ، از اسیر بردن دخترانش همای و به آفرید آگاه کرد. آنگاه گشتاسپ سوی بلخ لشکر کشید. سپاه ایرانیان و تورانیان دو رویه صف کشیدند و چنان جنگی در گرفت که سر بیتن و
تن بیسران را حساب نبود. از ایرانیان فراوان کشته شد، از جمله 38 پسری گشتاسپ. و اکنون دنباله داستان را بشنوید. گویندگان بیرنگ کوهدامنی، کمینه و ساربان. هزیمت شدن گشتاسپ از ارجاسپ. سرانجام گشتاسپ بنمود پشت، بدانگه که شد روزگارش درشت. پس اندر 2 منزل همه تاختند، مرو را گرفتن همه ساختند. یکی کوهش آمد بره پرگیا، بدو اندرون چشمه و آسیا. که بر گردی آن کوه یک راه بود، و از آن راه گشتاسپ آگاه بود. بر آن کوه شد داغ دل با سپاه، ز گردان نشستند چندین براه. چو ارجاسپ با لشکر آنجا رسید، بگردید بر کوه راهی ندید. گرفتند گرد اندرش 4 سوی، چو بیچاره شد شاه آزاده خوی. از آن کوهسار آتش افروختند، بر آن خاره بر خار می سوختند. همه کشت هر مهتر بارگی، نهادند دلها به بیچارگی. چو لشکر چنین گردش اندر گرفت، شهی پرمنش دست بر سر گرفت. جهان دیده جاماس را پیش خواند، وز اختر فراوان سخنها براند. بدو گفت کز گردشی آسمان، بگو آنچه دانی به پرسش ممان. که باشد در این بد مرا دستگیر، بباید گفتن همه ناگزیر. چو بشنید جاماسپ بر پای خاست، بدو گفت کی خسروی داد راست. اگر شاه گفتار من بشنود، بدین گردشی اختران بگرود. بگویم همه هرچه دانم بدوی، اگر شاه داند مرا راست گوی. بدو گفت شاه آنچه دانی ز راز، بگوی و مدار این سخنها دراز. گریدون که بر ابر ساید سرم، هم از گردشی آسمان نگذرم. بدو گفت جاماسپ که شهریار، سخن بشنو از من یکی گوش دار. به فرمان تو فرخ اسفندیار، همه بند ساید به بد روزگار. اگر شاه بگشاید او را ز بند، نماند بدین کوهساری بلند. بدو گفت گشتاسپ کی راست گوی، که هم راست گویی و هم چاره جوی. به تندی چو او را به بندی گران، ببستم به مسمار آهنگران. همانگاه من زان پشیمان شدم، دلم خسته شد سوی درمان شدم. که او را ببستم در آن بارگاه، به گفتار بدخواه و او بیگناه. گر او را ببینم در این روز کین،
بدو بخشم این تاج و تخت و نگین، که یارد شدن نزد آن ارجمند، رهاند مران بی گنه را ز بند. بدو گفت جاماسب ای شهریار، منم رفتنی کین سخن نیست خوار. چنین گفت گشتاسب کی پرخرد، که جان از هنرهات رامش برد. برو و از منش ده فراوان درود، شبی تیره بگذار ناگاه زود. بگویش که آن کس که بیداد کرد، بشد زین جهان با دلی پر ز درد. دیگر من که رفتم به کام کسی، که بهره نبودش ز دانش بسی. چو بیداد کردم بپیچم همه، به پاداش نیکی بسیجم همه. کنون گر کنی دل تو از کینه پاک، سری دشمنان اندر آری به خاک. وگرنه شد این پادشاهی و تخت، زبون برکنند این کیانی درخت. گرایی سپارم تو را تاج و گنج، زی چیزی که من گیرد کردم برنج. پرستش بود زین سپس کار من، چلو راست بابی جهاندار من. بدین گفته یزدان گوای من است، چو جاماسب کو رهنمای من است. بپوشید جاماسب توری قبای، فرود آمد از کوه بی رهنمای. خرد یافته چون بیامد به دشت، شبی تیره از لشکر اندر گذشت. چو آمد به تنگی دژی گنبدان، برست از بدی روز و دستی بدان. رفتن جاماسب به دیدن اسفندیار. یکی نامور پور اسفندیار، که نوشازرش خواندی شهریار. بدان بام دژ بود چشمش براه، بدان تا که آید ز ایران سپاه. پدر را بگوید چو بیند کسی، به بالا درنگش نباشد بسی. چو جاماسب را دید پویان براه، به سر بر یکی نغز توری کلاه. چنین گفت کآمد ز توران سوار، بپویم بگویم به اسفندیار. فرود آمد از باره دژ دوان، چنین گفت کای نامور پهلوان. سواری همی بینم از دور راه، کلاهی به سر برنهاده سیاه. شوم تا ببینم که گشتاسپیست، و یا کینه جوی است و ارجاسپیست. اگر ترک باشد ببرم سرش، به خاک افگنم نابسوده برش. چنین گفت پرمایه اسفندیار، که این رهگذر کم بود بی سوار. همانا کز ایران یکی لشکری، سوی ما بیاید به پیغمبری. کلاهی به سر برنهادش پدر، ز بیم دلیران پرخاشگر. چو بشنید نوشازر از پهلوان،
بر آن باره دژ برآمد دوان. چو جاماسپ تنگ اندر آمد ز راه، ورا باز دانست فرزند شاه. بیامد بگفت او به فرخ پدر، که جاماسپ آمد به نزدیک در. بفرمود تا در گشادند باز، بیامد خردمند و بردش نماز. بیامد بدادش پیام پدر، پیامی که آورده بود سر به سر. چنین پاسخش داد اسفندیار، که ای از یلان جهان یادگار. هنرمند و کنداور و سرفراز، چرا بستر آورد باید نماز. کسی را که بر دست و پا آهن است، نه مردم نژاد است کآهرمن است. درود شهنشاه ایران دهی، ز دانش ندارد دلت آگهی. درودم ز ارجاسپ آمد کنون، کز ایرانیان دشت شد پر ز خون. مرا بند کردن بر بی گناه، همانا گرزم است فرزند شاه. کنون همچنین بسته باید تنم، به یزدان گواه من است آهنم. که بر من ز گشتاسپ بیداد بود، ز گفت گرزم اهرمن شاد بود. چنین بود پاداش رنج مرا، به آهن بیاراست گنج مرا. مبادا کاین بد فراموش کنم، خرد را به گفت تو بیهوش کنم. بدو گفت جاماسپ کای راست گوی، جهانگیر و شیروژن و نامجوی. دلت گر چنین از پدر سیر گشت، سر تخت آن پادشه زیر گشت. ز لهراسپ شاه آن پسندیده مرد، که ترکان بکشتندش اندر نبرد. همان هیربد نیز و یزدان پرست، که بودند بازند و استا بدست. بکشتند 80 از آن موبدان، پرستنده و پاک دل بخردان. ز خونشان در آن خانه آتش بمرد، چنین بدکنش خوار نتوان شمرد. ز بهر نیا دل پر از درد کن، برآشوب و رخسارگان زرد کن. به کین نیا گر نجنبی ز جای، نباشی پسندیده رهنمای. چنین داد پاسخ که ای نیک نام، بلند اختر و گرد و گیرنده کام. براندیش کن پیر لهراسپ را، پرستنده و باب گشتاسپ را. ز تیمار من هیچ اندیشه بود، ور از مهربانی ورا پیشه بود. کنون چون که دشمن بدو دست یافت، بر این کین مرا از چه باید شتافت. پسر به که جوید کنون کین اوی، که تخت پدر جست و آیین اوی. بدو گفت هریدون که کین نیا، نجویی نداری بدل کیمیا. همای خردمند و بی آفرید، که باد هوا روی ایشان ندید. ببردند زیوان برهنه سران، دلیران بدخواه اهریمنان. و توران اسیرند با داغ و درد، پیاده دوانند رخساره زرد. چنین داد پاسخ که روز همای، ز من یاد کردند در این تنگ جای. دگر نیز پرمایه بی آفرید، تو گویی مرا در جان خود ندید. چرا رنجه دارم کنون خویشتن، نیامد از ایشان کسی نزد من. پدر به که چاره به دختر کند، همان سازها باب بهتر کند. بدو گفت جاماسپ کی پهلوان، پدرتان جهاندار تیر روان. به کوه در است این زمان با سران، دو دیده پر از آب و لب ناچران. سپاهی ز ترکان بگرد اندرش، از این پس نبینی سر و افسرش. نباشد پسند جان آفرین، که تو سر بپیچی ز مهر و ز دین. ز کین پدر چند باشی به درد، به مهر اندر آی و ز کین بازگرد. نسوزد دلت بر دو خواهر ز درد، چنین کین نیارد کسی یاد کرد. بسوزد بر ایشان دل خاره سنگ، که نام بزرگی در آمد به ننگ.
چه گویند هر کس بدین روزگار که هستند این خواهر شهریار. براندیش و از نام خود یاد کن، خرد را بدین کار استاد کن. برادر که بود مر تو را 38 پلنگان کوهی و شیران دشت، همه خاک دارند بالین و خشت، که دشمن از ایشان سوار نهشت. چونین پاسخ آوردش اسفندیار که چندین برادر بودم نامدار. همه شاد و با رامش و من ببند، نکردند کس یاد این مستمند. وگر من کنون خود بسیجم چی سود، که از ایشان برآورد بدخواه دود. چو جاماس زین گونه پاسخ شنید، دلی بسته زانگونه با داغ دید. همی بود بر پای پر درد و خشم، پر از آرزو دل پر از آب چشم. بدو گفت کی پهلوان جهان، اگر تیره گردد دلت با روان. چی گویی کنون کار فرشید ورد، که بوده است همواره با داغ و درد. به هر جا که بودی به بزم و برزم، پر از درد و نفرین بودی بر گرزم. پر از زخم شمشیر گشته تنش، بریده برو مغفر و جوشنش. همی بگسلد زار زود جان اوی، ببخشای بر چشم گریان اوی. چو آواز دادش ز فرشید ورد، رخش گشت پر خون و دل پر ز درد. همی گفت زارا دلیرا گوا، یلا شیر دل مهترا خسروا. من از خستگی های تو خستم، رخان را به خون جگر شستم. چو باز آمدش دل به جاماس گفت، که این خود چرا داشتی بر نهفت. بفرمای کاهنگر آرند چند، زی پای من اکنون بسایند بند. بیاورد جاماس آهنگران، چو سوهان پولاد و پتک گران. بسودند زنجیر و مسمار و غل، همه بند رومی به کردار پل. همی دیر شد سود آن بستگی، سبک شد دل بسته ز آهستگی. به آهنگرش گفت کی شوم دست، ببندی و بسته ندانی شکست. بیاهیخت زو دست و بر پای خواست، غمی شد بیازید با بند راست. بیفشرد پای و بپیچید دست، غل و بند و زنجیر در هم شکست. چو بشکست زنجیر بی توش گشت، بیفتاد از آن درد و بیهوش گشت. ستاره شناس آن شگفتی بدید، بدان نامدار آفرین گسترید. چو آمد به هوش آن گوی زورمند، همی پیش بنهاد زنجیر و بند. چنین گفت که این هدیه های گرزم، ببرید ما را ز بزم و ز رزم. و گرمابه شد با تنی دردمند، به زنجیر تن سوده و بر ببند. یکی جامه خسروانی بخواست، همان جوشنی پهلوانی بخواست. بفرمود کان باره گامزن، بیارید و آن ترگ و شمشیری من. دو چشمش برام بارگی اوفتاد، ز یزدان نیکی دهیش کرد یاد. همی گفت اگر من گناه کردیم، ازیرا به بند اندر آزردیم. چی کردین چمان چرمه بربری، کی بایست کردن بدین لاغری. بپویید و او را بی آهو کنید، به خوردن تنش را به نیرو کنید. فرستاد کس نزد آهنگران، هر آن کس که استاد بود اندران. برفتند و چندی زره ساختند، سلاحش یکایک بپرداختند.
شدن اسفندیار برادر خود فرشیدورد. شب آمد چو اهریمنی کینه‌خواه، خروشی جرس خواست از بارگاه. بران باره خسروی برنشست، یکی تیغ هندی گرفته به دست. خود و بهمن و آذری سرفراز، برفتند پویان به راهی دراز. ورا راهبر پیش جاماس بود، که دستور فرخنده گشتاس بود. از آن باره دیش چو بیرون شدند، سواران جنگی به هامون شدند. سپهبد سوی آسمان کرد روی، چنین گفت کای داوری راستگوی. توی آفریننده کامگار، فروزنده جان اسفندیار. گریدون که پیروز گردم به جنگ، کنم روی گیتی به ارجاسپ تنگ. بخواهم از او کین لهراسپ شاه، همان خون چندان سری بیگناه. برادر جهان بین من 38، که از خونشان لعل شد خاک دشت. پذیرفتم از ایزدی دادگر، که کینه نگیرم ز بندی پدر. به گیتی صد آتش کده نو کنم، جهان از ستمگاره بی خو کنم. نبیند کسی پای من بر بساط، مگر در بیابان کنم صد رباط. به شخی که کرگس برو نگذرد، برو گور و نخچیر پی نسپرد. کنم چاه آب اندرو 10,000، نشانم درخت از بری چاه سار. ببخشم ز گنج و درم 100,000، به درویش هر کو بود خواستار. همه بیرهان را به دین آورم، سری جادوان بر زمین آورم. پرستش کنم پیش یزدان به پای، نبیند مرا کس به آرام جای. بگفت اینو برگاشت اسپی نبرد، بیامد به نزدیک فرشیدورد. ورا زار بر خاک برخفته دید، تنی خفته از زخم آشفته دید. ز دیده ببارید چندان سرشک، که خیره فرو ماند دانا پزشک. بدو گفت کی شیر پرخاش جوی، تو را این گزند از کی آمد بروی. کزو کین تو باز جویم به جنگ، اگر شیر جنگی بود گر نهنگ. چنین داد پاسخ که ای پهلوان، ز گشتاسپم من خلیده روان. اگر پای تو او نکردی ببند، ز ترکان چین کی بودی این گزند. همان شاه لهراسپ با پیر سر، همه بلخ از او گشت زیر و زبر. ز گفتی گرزم آنچه بر ما رسید، ندیده است هرگز کسی نشنید.
تو مخروش و از داده خرسند باش، بگیتی درختی برومند باش، که من رفت خواهم به دیگر سرای، تو باید که مانی همیشه بجای. چو رفتم ز گیتی مرا یاد دار، به بخشش روانی مرا شاد دار. تو پدرود باش ای جهان پهلوان، که جاوید بادی و روشن روان. بگفت اینو رخسارگان کرد زرد، شد آن نامور شیر فرشید ورد. بزد دست بر جوشن اسفندیار، همه پرنیان بر تنش گشت خار. همه گفت که پا برتر خدای، بگیتی تو باشی مرا رهنمای. که پیش آورم کین فرشید ورد، برانگیزم از سنگ و از آب گرد. بریزم ز تن خون ارجاسپ را، شکیبا کنم جان لهراسپ را. برادرش مرده بزین برنهاد، دلی پر ز کینه سری پر ز باد. ز هامون برآمد به کوهی بلند، برادرش بسته بر اسپی سمند. همه گفت کاکنون چی سازم تو را، یکی دخمه چون بر فرازم تو را. نسیم است با من نه زر و گوهر، نه خشت و نه آب و نه دیوارگر. نه جای درخت چنان سایه‌دار، که خوابانمت ای گوی نامدار. برآهیخت خفتان جنگ از تنش، کفن کرد دستار و پیراهنش. و از آنجا بیامد بدان جایگاه، کجا شاه گشتاسپ گم کرد راه. بسی را از ایرانیان کشته دید، شده خاک و سنگ از جهان ناپدید. همه زار بگریست بر کشتگان، بر آن تنگ دل بخت برگشتگان. به جای کجا گشته بود سخت رزم، به چشم آمدش زرد روی گرزم. به نزدیک او اسپش افکنده بود، به او خاک چندی پراگنده بود. چنین گفت با کشته اسفندیار، که ای مرد نادان بد روزگار. نگه کن که دانای ایران چی گفت، بدان گه که بگشاد راز از نهفت. که دشمن که دانا بود به ز دوست، ابا دشمن و دوست دانش نکوست. براندیشد آن کس که دانا بود، ز کاری که بر وی توانا بود. ز چیزی که باشد بر او ناتوان، به جستنش رنجه ندارد روان. از ایران همه جای من خواستی، تو آوردی اندر جهان کاستی. تو بردی از این پادشاهی فروغ، همه چاره جستی و گفتی دروغ. بر این رزم خونی که شد ریخته، تو باشی بدان گیتی آویخته.
و آن دشت گریان سر اندر کشید. به انبوه گردان ترکان رسید. سپه دید بر 7 فرسنگ دشت، کز ایشان همه آسمان خیره گشت. یکی کنده کرده بگردن درون، به پهنه ز پرتاب تیر فزون. ز کنده به 100 چاره اندر گذشت، اینان را گران کرد بر سوی دشت. طلایه ز ترکان چو 80 مرد، همه گشت بر گرد دشتی نبرد. پراکنده ترکان برو آمدند، پرآواز با جستجو آمدند. به پرسش گرفتند کی شیر مرد، چه جویی بدین شب به دشتی نبرد. چنین داد پاسخ که بر دشت رزم، شما را همه کام خواب است و بزم. چو آگاهی آمد به کهرم ز دشت، که اسفندیار از شما برگذشت. مرا گفت برگیر شمشیر تیز، ز جانشان برآور یکی رستخیز. برآهیخت شمشیر و اندر نهاد، همه کرد از آن رزم گشتاسپ یاد. بیفکند از ایشان فراوان براه، و از آن جایگه شد به نزدیک شاه. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید. انجام گفتار ادبی.